امشب در 79مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل در نیویورک زیر سایه تنش بی‌سابقه در خاورمیانه. در خونبارترین روز حملات اسرائیل به لبنان، علی کرکی فرمانده ارشد حزب الله در بیروت کشته شد. ادامه انتقادها از حضور پزشکیان در سازمان ملل متحد. جامعه جهانی بهایی میگه با وجود شعارهای پزشکیان، سرکوب بهاییان در ایران ادامه داره. و وزیر خارجه ایران گفته مصلحت نیست با آنتونی بلینکن در نیویورک دیدار کنه. عباس عراقچی در این حال به ادامه مذاکرات هسته‌ای در حاشیه نشست مجمع سازمان ملل ابراز آمادگی کرد. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، جایی که 79مین نشست مجمع عمومی زیر سایه افزایش بی‌سابقه تنش در خاورمیانه شروع شده. پیش از آغاز رسمی نشست در اجلاس 2 روزه، رهبران جهان یک چارچوب کلی از توافقی به نام پیمانی برای آینده را تصویب کردند. مسعود پزشکیان، رئیس جمهوری ایران، هم دیروز به اینجا آمده و قرار فردا پشت سر ما در مجمع عمومی سازمان ملل متحد سخنرانی کنه. مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل، به ما پیوسته. مریم، در شرایط 79مین نشست مجمع عمومی داره شروع میشه که جهان شاهد تحولات بسیار مهمی هست، از ادامه جنگ در اوکراین بگیر تا تازه ترین ها در خاورمیانه و احتمال شروع یک جنگ تمام عیار بین لبنان و اسرائیل. فرداد همینطوره. می‌دونید که نیویورک این هفته میزبان بیش از 140 رهبر جهان، رهبرانی که قراره به نمایندگی از کشور و مردمشون در مجمع عمومی سازمان ملل سخنرانی کنن. اما 79مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل زیر سایه تنش‌ها میان اسرائیل و حزب الله در مرز این دو کشور سایه انداخته بر این نشست و قرار هست که فردا مجمع عمومی با سخنرانی دبیر کل سازمان ملل آنتونیو گوترش برگزار بشه. امروز هم اجلاس آینده در حال برگزاری. اجلاس آینده یک گرد همایی بین‌المللی که به منظور رسیدگی به چالش‌های جهانی و ترویج راه حل‌های مشترک برگزار شده. این اجلاس متمرکز به موضوعاتی مثل اهداف توسعه پایدار، اقدام در مورد تغییرات اقلیمی و همچنین همکاری دیجیتال، حقوق بشر، برابری جنسیتی و نسل‌های آینده. دیروز هم رهبران جهان پیمانی رو برای آینده تصویب کردند که شامل یک توافق دیجیتال جهانی و اعلامیه‌ای در مورد نسل‌های آینده است. امروز هم مسعود پزشکیان، رئیس جمهور جمهوری اسلامی ایران، قرار هست که در همین اجلاس شرکت بکنه. تا دقایق دیگر از همین در پشت سر من وارد سالن مجمع عمومی سازمان ملل خواهد شد. قابل توجه خواهد بود که در این سخنرانی به چه موضوعی میخواد پزشکیان اشاره بکنه و در مورد چی میخواد حرف بزنه، در صورتی که میبینیم وضعیت حقوق بشر بر اساس گزارش‌های سازمان ملل و سازمان حقوق بشر سازمان ملل بسیار وخیم گزارش شده و جوانان ایران از داشتن ساده‌ترین حقوق بنیادی خودشون محرومند. باید ببینیم که واقعا به چه موضوعاتی پزشکیان قرار هست که اشاره بکنه و آیا قرار هست مانند رؤسای جمهور پیشین جمهوری اسلامی ایران به انتشار پروپاگاندای جمهوری اسلامی ادامه بده یا نه. میدونی که جنگ در غزه و تنش‌ها در منطقه هم بسیار مورد توجه هست. در مجمع عمومی امسال وضعیت در مرز اسرائیل و میان حزب الله و حزب الله لبنان بسیار هر لحظه داره شدیدتر میشه و تنش‌ها داره سایه میندازه بر روی این نشست. رهبران جهان چه در مجمع عمومی و چه در دیدارهای دو جانبه و چند جانبه در مورد غزه و اونچه که در لبنان میگذره اشاره خواهند کرد. اما مسعود پزشکیان در حالی به نیویورک اومده که بر رهبران جهان پوشیده نیست که جمهوری اسلامی بزرگترین حامی گروه‌های شبه نظامی در جهان و همواره قطعنامه‌های شورای امنیت رو نقض کرده و جمهوری اسلامی همیشه از سوی کشورها و دفاتر مختلف سازمان ملل محکوم شده. اما امروز مسعود پزشکیان در جمع خبرنگاران اینجا در سازمان ملل گفته که جمهوری اسلامی ایران نمیخواد با اسرائیل وارد جنگ بشه. پزشکیان اضافه کرده که جمهوری اسلامی به دنبال صلح هستش و ایران نمیخواد عامل بی‌ثباتی در منطقه باشه. موضوع دیگری هم که مطرح شده موضوع برجام و شروع دوباره مذاکرات هستش.
ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک با ما. همونطور که گفتم مسئله درگیری‌های اسرائیل با حزب الله و همینطور ادامه جنگ اوکراین از مهمترین محورهای نشست سالانه مجمع عمومی سازمان ملل امسال. در چند ساعت گذشته با تشدید حملات اسرائیل در لبنان، جنگنده‌های اسرائیلی مواضع حزب الله رو در جنوب این کشور بمباران کردند. سخنگوی ارتش اسرائیل از احتمال حمله زمینی به جنوب لبنان خبر داده و از شهروندان ساکن جنوب این کشور خواسته از پایگاه‌های حزب الله فاصله بگیرند. به گزارش CNN بیش از 270 نفر در این حملات کشته شدند. رویترز به نقل از یک منبع امنیتی نوشته هدف حمله اخیر اسرائیل به بیروت علی کرکی، فرمانده ارشد حزب الله بوده. در همین حال ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین هم وارد آمریکا شده، اما گفته پیش از سخنرانیش در مجمع عمومی آماده است تا طرح پیروزیش رو به جو بایدن، کامالا هریس و دونالد ترامپ ارائه کنه. آقای زلنسکی از یک کارخانه مهمات‌سازی در ایالت پنسیلوانیا که برای ارتش اوکراین مهمات تولید میکنه هم دیدار کرده. همکارم آرش علایی اینجا در مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. پیش از اینکه برم سراغ نکات مهم منطقه و جنگ اوکراین و جنگ لبنان، میدونم که همین لحظه به ما پیوستی، تیم تیم پزشکیان پشت سر ما بود. چه دیدی، چه میگفتن؟ ببین هنوز الان که من دارم نگاه کنم سمت در واقع جنوبی شهر ما منهتن هستیم، مقابل سازمان ملل متحد الان دفتر حفاظت منافع ترکیه هست و این بخش فرهنگیشون است، یه اتچه فرهنگی سفارت ترکیه است در نیویورک که همین 2 سال پیش آقای اردوغان افتتاحش کرد. ساختمون خیلی پرزرق و برقی هم هست و بسیار هم خرجش کردن. ما دیدیم که پزشکیان وارد شد ولی اجازه ندادن کل تیمش بره داخل ساختمون و فقط من بعدش رفتم از خودمون بچهای تیم ترک پرسیدم از دم در، گفتن که یکیشون گفت پزشکیان که داخل هست، همسرش هم بانوی اول ایران در واقع ملاقات داشته است، الان در این ساختمون بود. دیدیم همسرش خارج شد. چند نفر از اعضای تیم جمهوری اسلامی هیئت همراه رو می‌بینیم این دور و بر هستن و منتظرن. جالبیش این بود که راهشون ندادن داخل ساختمون. من وقتی ازشون پرسیدم ترکا چرا راه ندادید، همراهشون رو گفتن ما الان خیلی اینجا ملاقات‌های مختلف داریم، جا به اندازه کافی نداریم و گفتن در این حال اجازه به ما هم نمیدن وارد شیم، بخوام بریم وارد ساختمونشون به همون دلیل. ولی غیر از این تیم پزشکیان که حالا اینجا وارد شده احتمال داره پشت سر ما رد شه برن داخل سازمان ملل، رفتار تیم با چند نفر از این اعضا، من امروز رفتم نزدیک شدم بهشون، سعی کردم باشون صحبت بکنم. غیر از 1-2 نفر که اسمشون حاضر نبودن بگن، حاضر نیستن صحبت کنن و وقتی بهشون نزدیک میشید به نوعی رفتار میکنن انگار شما وجود ندارید و نادیده میگیرن. واضحا رفتارشون نسبت به سال گذشته حالا تا حدی کمتر خصمانه است، ولی هنوز پاسخ نمیدن و افرادی هم که با خود تیم جمهوری اسلامی نیستن، از اندیشکده‌هایی هستن که با جمهوری اسلامی همدردی میکنن و به نظر میاد در برخی از زمینه‌ها سعی میکنن براشون لابی کنن. در واشنگتن دی سی هم دیدیم امروز اینجا بودن، اونها هم همون رفتاری کردن که جمهوری اسلامی کرد، جمله تریتا پارسی که چند ساعت پیش ما دیدیم ساعت 10 صبح وقت محلی رفت در هتل ملنیوم، ساعت حدوداً 12 بیرون اومد و وقتی خارج شد من نزدیک شدم، خودم معرفی کردم، ازش چند تا سوال پرسیدم راجع به که چه ملاقاتایی داشته، با کی ملاقات داشته، راجع به مسئله هسته‌ای و این داستانی که عباس عراقچی میگوید حاضر است در مورد مسئله هسته‌ای با غربی‌ها دوباره مذاکره کنه صحبت کردم. هیچ پاسخی به ما نداد، همون رفتاری رو کرد که مقامات جمهوری اسلامی میکنن، یعنی بدون که حاضر نیست شفافیت داشته باشه، فقط مسئله با ما حرف زدن نیست. مقامات جمهوری اسلامی هم به ایران اینترنشنال پشت میکنن به خاطر اینکه میگویند که تحریم شده است و این افرادی که آمریکایی هستن، پاسپورت آمریکایی دارن، تریتا پارسی در ایران زندگی نمی‌کند که بخواد از اون قوانین تابعیت بکند، ولی ایشون هم همون رفتار جمهوری اسلامی رو انجام میدهد. فکر کنم آماده است ویدیوش اگر دارن اتاق فرمان به بخشی از این تعقیب و گریز ما با آقای تریتا پارسی میتونن توجه کنن. I'm with Iran International. The Iranian foreign minister indicated that he's willing to talk to P+1 in order to talk about the nuclear issue. Did you talk to the Iranian foreign minister? What is his stance on the nuclear issue? Can you share that with us? Can you share with us who did you talk to in Millennium Hilton Hotel right now? The Iranian president is staying there. Did you meet with Mr. Pezeshkian today, sir?
Did you talk to the Iranian foreign minister? Can you share anything with us about your meeting? Did you meet with the Iranian foreign minister today? Can you answer a couple of questions? You were obviously meeting someone at the Millennium Hotel. It took almost 90 minutes. Can you tell us anything? Can you share anything with us about the nuclear issue, especially that the Iranian foreign minister has signaled? Do you see any indication that they might meet with the White House? There will be a meeting with the American officials. Do you know anything about it? سوال‌های بی‌پاسخ آرش علایی بود از تریتا پارسی، مدیر سابق نایاک که الان در مؤسسه کوئنسی در واشنگتن دی سی فعالیت می‌کنه. اتفاقا من اینجا دم سازمان ملل هم دیدم، حتی دستم بردم به سمتش، دست نداد و یه پوزخندی زد و رفت. ولی خب الان با روی کار آمدن یه دولت نقل قول می‌کنم اصلاح طلب، دوباره دوران چهره‌های این چنینی هم شروع شده دیگه. به هر جهت این چیزی است که بقیه مطبوعات اینجا تو آمریکا بهش توجه میکنن. یعنی از پارسال تا امسال من انقدر مطبوعات آمریکایی، همین الان شما داری میگی، منم امروز داشتم صحبت میکنم، کریستیان امانپور رو دیدم، سلام علیک کردم باهاش، بعد اون راجع به ایران اینترنشنال از ما میپرسید که چه اتفاقاتی داره میفته. داستان لندن رو گفت و خبرنگارمون که اونجا چاقو خورده است و این داستانا خب بقیه خبرنگارا هم میشنون و میتونن در واقع الان اینجا هم بخوان تعقیبش کنن. این یه فرصت است برای مقامات جمهوری اسلامی که بخوان با مطبوعات صحبت بکنن و شفافیت نشون بدن، یا کسانی که الان اینجا هستن، به جایی که بخوان مذاکرات پشت پرده بکنن، که مذاکرات پشت پرده که همیشه جمهوری اسلامی مذاکراتش پشت پرده بوده است، این داستان پشت پرده بودن این داستانا. ولی برگردیم به داستان زلنسکی. ببین مسئله مهم فکر می‌کنم در این سفر الان این اجازه ایالات متحده باشد یا غرب در کل به اوکراین برای استفاده از مهمات آمریکایی برای حمله به عمق خاک روسیه، چیزی است که هنوز آمریکایی‌ها دارن باش دست و پنجه نرم می‌کنن. اینکه اجازه بدهند که آقای زلنسکی استفاده بکند و صحبتی هم که پوتین می‌کند در این زمینه مشخص است، استفاده از بسیاری از این موشک‌ها برای حمله به عمق خاک روسیه. اوکراینی‌ها تکنولوژی لازم برای اینکه بخوان حمله دقیق انجام بدن رو بدون کمک آمریکایی‌ها ندارن. کمک آمریکایی‌ها یعنی چی؟ یعنی ماهواره‌ها باید ببینن هدف رو به اوکراینی‌ها نشون بدن، اوکراینی‌ها فقط باید ماشه رو شلیک کنن تا اون هدف رو بخوره. بدون امکانات ناتو اوکراین توانایی این که حملات دقیق انجام بدهد به عمق خاک روسیه را ندارد. این میتونه یک قدم بسیار بزرگی باشد برای اینکه بخواد این جنگ رو گسترتر بکنه. واشنگتن الان با این داستان راحت نیست هنوز، نه دولت بایدن راحت است، نه کنگره هنوز راحت است، چون معلوم نیست قدم بعدی چیست. اگر شما زدید الان روسیه شروع کرد به افزایش درگیری ها، اگر به بخشایی از ناتو حمله کرد، الان آمریکا آمادگی اینا داره وارد جنگ بشود. و از نظر مهمات سازی هم بخشی که شما راجع به پنسیلوانیا راجع بهش صحبت کردی، ببین این داستان مهم است. پنسیلوانیا یک ایالت صنعتی است، آدمایی که اونجا رأی میدهند بخش عمده ایشون بهشون میگن بلو کالر ورکرز، یعنی افرادی که در طبقه متوسط کارگران آمریکایی هستن. پنسیلوانیا زیاد است. چیزی که بسیاری از جمهوری خواهان میگفتن این است که این پولا رو ما خرج آمریکایی‌ها خرج اوکراین میکنن، در کشور خودشون خرج نمیکنن. زلنسکی داره در واقع یک سیگنالی میده، مخصوصا به این رای دهندگان به نظر من جمهوری خواه، که ببین خیلی از این شرکت‌هایی که تولید کننده مهمات هستن در اوکراین در آمریکا دارن کار میکنن. شما در ایالت پنسیلوانیا الان میرید، آقای زلنسکی داره میره از این ایالت بازدید کنه از یک کارخانه‌ای که اونجا شغل داره برای آمریکایی‌ها درست میکنه و این یه سیگنال سیاسی است برای جامعه آمریکایی که سعی کنه راحت‌تر شه در مورد زمینه اوکراین برای اینکه کمک‌های خودشون رو ادامه بدن. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی اینجا در مقر سازمان ملل متحد در منهتن نیویورک. شهرام خلی استاد تاریخ و روابط بین‌الملل و علی صدزاده روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم به ما پیوستن. با آقای خلی شروع می‌کنم. این نکته که همکارم آرش گفت به گمانم نکته مهمی است، چون می‌دونیم که بسیاری چه در ایالات متحده آمریکا چه در اوکراین نگران هستند که با روی کار آمدن احتمالی آقای ترامپ شاید حمایت آمریکا اونطور که الان هست از اوکراین ادامه پیدا نکنه. چقدر فکر می‌کنید اتفاقا همین مثلا بازدید از یک کارخانه تولید تسلیحات در پنسیلوانیا میتونه قلب جمهوری خواهان رو برای آقای زلنسکی به دست بیاره؟
خدمتتون درود می‌فرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت جناب سعدزاده و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. خب این خیلی مهم هست و یکی از کاستی‌های دولت بایدن هریس بقیده من این بوده که موفق نشده نشون بده که بسیاری از این مهماتی که آمریکایی‌ها توی 2 سال اخیر به اوکراین فرستادن و نیز توی 1 سال اخیر به اسرائیل فرستادن، مهماتی هستش که از ذراتخانه هایی که از جنگ سرد به این طرف باقی مونده بودن و استفاده نشده بودن برای این کشورها فرستاده شده بودن و در واقع ایالات متحده آمریکا داره نه تنها با افزایش تولید تسلیحاتیش برای کمک به اسرائیل و اوکراین کارآفرینی میکنه برای بخش صنایع نظامی، بلکه داره در واقع بازسازی میکنه و داره نو میکنه مهمات و ذراتخانه خودش رو در همین زمین. بنابراین تأثیر میتونه بگذاره بر روی اون اقلیت بسیار معدودی از کسانی که هنوز تصمیمشون رو توی ایالتی مثل پنسیلوانیا نگرفتن در مورد اینکه به کی رأی بدن، چون همونجوری که میدونید رأی دهندگان مستقل که تصمیمشون نتونستن بگیرن رقمش خیلی پایین اومده توی این چند ماه گذشته و به نظر من ولی اگر آقای ترامپ رئیس جمهور بشه، او بر اساس همون اصل غیر قابل پیش بینی بودن که در سیاست خارجی در پیش گرفته و همیشه هم دنبال میکنه، سعی خواهد کرد که از این ابزارهای مختلف برای امتیاز گرفتن هم از متحدان ایالات متحده و هم از به اصطلاح ادورسری ها یا دشمنان به قوه ایالات متحده مثل روسیه استفاده بکنه. آقای سعدزاده، به یک موضوع دیگری که به شدت اینجا سایه انداخته بر مجمع عمومی سازمان ملل طبیعتاً تنش‌ها در خاورمیانه است. باورش سخته ولی اتفاقا پارسال همین موقع بود، درست 1-2 هفته بعد از مجمع عمومی سازمان ملل بود که حمله 7 اکتبر صورت گرفت. تمام تلاشش رو به خصوص ایالات متحده کرد که این جنگ رو محدود نگه دارن، ولی الان آن چیزی که در لبنان داریم می‌بینیم همه شواهد نشون از این میده که دست کم از سمت اسرائیل یک جنگ تمام عیار شروع شده. چطور می‌بینید شرایط رو؟ جنگ تمام عیار به اون معنا هنوز نیست، یعنی کامل، چون نیروهای زمینی اسرائیل هنوز وارد لبنان نشدن، ولی از نظر حمله هوایی میشه گفت تقریبا جنگ تمام عیار هست. امروز یکی از خونین ترین روزهای لبنان بوده. 1700 هدف رو اسرائیل مورد حمله قرار داده. تا همین الان که با هم صحبت میکنیم آخرین آمار صحبت از این میکنه که 365 نفر کشته شدن، در 1265 نفر هم به سختی مجروح شدن. تقریبا بیمارستان‌های لبنان چه در جنوب و چه در بیروت دیگه ظرفیت اونچنانی ندارن، چون فراموش نکنید چند هزار نفر هم زخمی‌های اون پیجر هستن. بنابراین اسرائیل اعلام کرده که من میخوام تهدید رو از بین ببرم. از بین برد تهدید در شمال کشور رو میخوام از بین ببرم. این به معنای چی هست؟ به معنای این است که تمام امکانات حزب الله رو میخواد از بین ببره، که حزب الله دیگه امکان حمله نداشته باشه. و هدف دومش هم اینه و اینو در نشست 10 روز قبل کابینه جنگی تصویب کرده. هدف دومش هم این است که تمام این چند 10,000 نفری، بعضی میگن 60,000 نفر، بعضی میگن 80,000 نفر، حتی از 100,000 نفر هم صحبت شده که از خانه و کاشانه‌شون در مرز با لبنان مجبور به ترک و آواره شدن، اینا برگردن و برای برگشتن اونها باید یه امنیتی برقرار بشه. ضمناً میخواد این هدفی رو هم که از 7 اکتبر به این طرف حزب الله اعلام کرده که تا زمانی که جنگ غزه ادامه داره اون هم حمله خواهد کرد، این رو هم از حزب الله میخواد بگیره که نگذاره، چون نتانیاهو تصمیم نداره به این زودی ها جنگ غزه رو تمام بکنه و تا جنگ غزه ادامه داره و بر اساس اون سیاستی که حزب الله اعلام کرده میخواد حمله کنه، این امکان رو هم میخواد از حزب الله بگیره. و همین علت ما از نظر حمله هوایی وارد یک جنگ تمام عیار شدیم، ولی همونطور گفتم هنوز نیروهای زمینی وارد نشده و دنیا در حقیقت خیلی خیلی به اصطلاح نگران هست که ممکنه واقعا به جنگ همه جانبه تبدیل بشه. همین الان خبر میرسی که
رئیس سازمان امنیت ترکیه و رئیس سازمان امنیت قطر به لبنان رفتن. شاید بشه حزب الله را قانع بکنه که یک اعلامیه‌ای بده که بپذیره از جنوب لبنان بره بالا، بهانه رو از دست اسرائیل بگیره برای حمله بیشتر. ترکیه هم داره سعی زیاد میکنه، اروپا هم داره سعی زیاد میکنه، آمریکایی‌ها هم همینطور. ولی در این حال آمریکا ناوهای هواپیما جدیدی برده به منطقه که اگر به طور ناخواسته این جنگ گسترش پیدا کرد، همونطور که اعلام کرده در کنار اسرائیل باشه. آقای خلدی، چه در مورد تنش خاورمیانه چه در مورد جنگ اوکراین، طبیعتاً نقش ایالات متحده آمریکا خیلی پررنگ است، اما الان در شرایطی هستیم که میدونیم آقای بایدن برای دور دوم شرکت داره نمیکنه در انتخابات، سرنوشت انتخابات خیلی نزدیک است، ممکنه هر کدام از دو طرف وارد کاخ سفید بشن. کجا میبینید امروز نقش رهبری ایالات متحده آمریکا رو در تنش‌های مهم جهانی، چه در اوکراین باشه چه در خاورمیانه؟ خب ببینید، به نظر من تمام تلاش دولت آقای بایدن این هستش که از یه اکتبر سورپرایز یا سورپریز ماه اکتبر، یعنی یه حادثه ای که ممکنه اتفاق بیفته در هر جای دنیا در ارتباط با ایالات متحده آمریکا یا منافع ایالات متحده آمریکا، که بتونه بر نتیجه انتخابات ریاست جمهوری به طرز منفی برای حزبی که الان سر کار هست در کاخ سفید تاثیر بگذاره، جلوگیری بکنه. خب ولی آقای بایدن میتونه یک همچین کاری رو بکنه؟ ببینید، ما چندین و چند خبر شنیدیم ظرف چند ماه گذشته، اینکه روزها در حال مذاکره هستند یا در حال انجام پژوهش‌های مشترک هستند با جمهوری اسلامی برای اینکه چاشنی‌های انفجاری کلاهک‌های هسته‌ای رو در اختیارشون قرار بدن. حالا این اون پیش‌فرض رو در نظر نمیگیره که اصلا ممکنه جمهوری اسلامی برخی از این چاشنی‌های انفجاری رو به صورت آزمایشی از یه جایی مثل کره جنوبی کره شمالی تهیه کرده باشه. نکته دوم همین مسئله قضیه لبنان هست که دولت آقای بایدن سعی کرده با فرستادن سفرهای گوناگون چه به قطر، چه به خود لبنان، چه به مصر در واقع جلوگیری بکنه از اینکه یک جنگ تمام عیار به اصطلاح منجر نشه. ولی فراموش نفرمایید، ما در اسرائیل اگر بخوایم از دیدگاه اسرائیل نگاه بکنیم، درگیر اسرائیل درگیر یک جنگ تمام عیار نامتناظر دست کم در 5 جبهه مختلف هست. بنابراین از دیدگاه اسرائیلی ها جنگ یک سالی هستش که علیه اسرائیل شروع شده و هرچند که بر اساس نظر برخی از جنرال های بازنشسته ارتش اسرائیل از جمله آقای بنی گنتس دفاع مشروعی که اسرائیل داره در غزه انجام میده در زمره نادرست‌ترین انواع دفاع مشروع هست، از نظر قاطبه افکار عمومی اسرائیل این یک دفاع مشروع قابل قبول هست. پرسشی که وجود داره این هستش که آیا حزب الله حداقل برای حیات موجودیتی خودش و برای اینکه تضمین بکنه که اگر 5 نوامبر آقای ترامپ رئیس جمهور شد حداقل یک چیزی در چنته داشته باشه اگر اسرائیل خواست حمله کوبنده‌ای بعد از ریاست جمهوری آقای ترامپ علیهش انجام بده، به صورت تاکتیکی عقب نشینی خواهد کرد به اون طرف خط آبی یا نه؟ اگر حزب الله این کارو نکنه، بقیده من آقای نتانیاهو باکی از این ندارن که اون اکتبر سورپرایزی رو که بتونه نتیجه انتخابات ریاست جمهوری رو در جهتی که ایشون میخوان رقم بزنه لبنان به خصوص رقم بزنه. آقای سعدزاده، چه در جنگ اوکراین چه بزرگتر از اون در تنش خاورمیانه، خب نقش ایران خیلی پررنگ بوده تا اینجا. مطمئنم صحبت‌های آقای پزشکیان رو بعد به ورودش به نیویورک شنیدید، حرف از صلح جهانی میزنه. چقدر به نظرتون دولت او با شاخه زیتون به اینجا به نیویورک آمده و تلاش خواهد کرد که تنش‌ها رو کم بکنه، چه در جنگ اوکراین باشه چه در موضوع خاورمیانه؟ من فکر کنم پزشکیان این وضعی رو که ایران داره در مورد نخواستنش و نتوانستنش در ورود به یک جنگ احتمالی با اسرائیل، اینو دوباره تکرار میکنه که ما البته یه جمله‌ای رو گفته در ملاقاتی که با سردبیران بعضی از روزنامه‌ها و وسایل ارتباط جمعی داشته که ما در یک روزی
حق به اصطلاح پاسخ دادن به مسئله هنیه در ایران خواهیم داشت، ولی اون هم یه جوری ملایم بوده، چون پزشکیان هم مثل شخص علی خامنه‌ای و من فکر کنم مثل تمام رهبران جمهوری اسلامی نه توانشو دارن از نظر نظامی و نه میخوان، چون میدونن که حمله این بار به اسرائیل باعث خواهد شد که اسرائیل جواب بسیار بسیار سختی بده و اینو بارها تکرار کرده و اینی که من فکر نمی کنم که ایران کار بسیار بزرگی بتونه انجام بده. برعکس من همین الان یک خبری شنیدم هنوز ولی تایید نشده این خبر که گویا گروهی از طرف حزب الله به تهران رفته و دارن با حزب الله بحث میکنن که این رابطه‌ای رو که ایجاد کرده بین غزه و حملاتش به اکتبر اگر بتونه به یه صورت ظاهری رابطه رو کم بکنه و همونطور که آقای خلدی گفتن به اصطلاح اعلام بکنه که میره به اون طرف رودخانه لیکانی یا لااقل 20 کیلومتر از مرز اسرائیل دور بشه تا بشه بهانه رو از دست نتانیاهو گرفت و عملات رو قطع بکنن. این که حالا موفق خواهند شد یا نه نمیدونم، ولی حزب الله در تحت فشار افکار عمومی خود لبنان هم هست، چون اکثریت لبنانی‌ها علیرغمی که ناراحتن از این حمله اسرائیل و علیرغمی که ترس و وحشت گرفته معتقدن که حزب الله در حقیقت اونها رو گروگان گرفته و دارن مانند دو تا سنگ آسیاب بین حزب الله و اسرائیل دارن از بین میرن. ممنونم از هر دو شما، علی صدزاده روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه و شهرام خلدی استاد روابط بین‌الملل و تاریخ در آنتاریو. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از مجمع عمومی سازمان ملل متحد در نیویورک. جامعه جهانی بهایی با انتشار بیانیه‌ای به سفر مسعود پزشکیان به نیویورک برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل انتقاد کرده. در این بیانیه آمده که به رغم شعارهای پزشکیان همچنان سرکوب بهاییان در ایران ادامه داره. در این بیانیه تاکید شده با وجود وعده‌های پزشکیان برای احترام به حقوق تمامی اقلیت‌های مذهبی و قومی هیچ تغییری در زندگی بهاییان پیش نیامده. اردوان روزبه همکارم از مقابل هتل محل اقامت هیئت ایرانی در نیویورک با ماست. اردوان اونجا چه میگذره؟ چه تیپ‌هایی دیدی؟ چه حرفایی میزنن؟ خب نکته مهم اینه که این بار به نظر میرسه که مسعود پزشکیان با همراه تیم در واقع خشونتش نیومده دست کم، به در اینکه در دور قبل در دوره رئیسی ما یادم میاد گروهی برای حمله به روزنامه‌نگارا دقیقاً اینجا بودن. درست همین جایی که من ایستاده بودم کافی بود شما میرفتین سمت یکی که بخواید حداقل تلاش کنیم برای صحبت کردن، دست کم 5-6 نفر که به نظر میرسه شغلشون حمله به دیگرانه اینجا بودن. اما این حمله به نظر میرسه تاثیر رسانه‌ای مثلا حمله به همکاران ما در نیویورک و شکایت اونها باعث این شده که این بار موضع‌گیری خود عوض شده. آدم‌هایی که همراه پزشکیان هستن درسته که همونجور که اعلام شد تعدادشون کمه، اما به نظر میسه تعداد بسیار زیادی از افرادی که با اونها در رابطه هستن در همین نیویورک در واقع این ارتباط برقرار کردن، از جمله سیاست خود جواد ظریف که ارتباطات گسترده‌ای هم داشته و لابیایی که داشته سعی کرده از اونها استفاده کنه و این ارتباطات پیش آمده. صبح نشست رسانه‌ای در همین هتل برگزار شد. مثل همیشه به رغم اینکه نشست رسانه‌ای بود بعضی از رسانه‌ها اجازه ورود پیدا نکردن، از جمله ما تلاشمون رو کردیم، حاضر به هیچ نوع همکاری نبودن. بعضی از رسانه‌های غیر ایرانی هم حتی من می‌دونم خبرنگارشون بیرون وایساده بودن. MBC خبرنگارش تا چند شاید بگم دقایق خیلی زیادی بود که بیرون ایستاده بود و اجازه شرکت در کنفرانس بهش نداده بودن تو اون لحظه. اما یکی از نکته‌های جالب این هستش که در همین نشست خبری تریتا پارسی یکی از اعضای سابق هیئت مدیره نایاک و یکی از لابیست های جمهوری اسلامی هم در این نشست شرکت کرد و از همین در وارد شد. همکاران ما که تعداد زیادی همینجا هستن برای اینکه بتونن صحبت بکنن با هیئت ایرانی مثل همیشه از روشی استفاده کردن و در پشتی با مراقبت از اینکه چجوری به موقع خارج بشن از در پشتی رفتن بیرون. حتی مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران هم از در پشتی خارج شد و
و به ساختمان سازمان ملل رفت. نکته دیگری که اینجا مهم است اعتراض گروه‌های ایرانی و سایر گروه‌ها هستش که در این نشست پزشکیان فردا سخنرانی خواهد کرد و اونا دارن جای مختلف میان، از جمله شورای ایرانیان آمریکایی بیانیه‌ای داده خطاب به در واقع ایرانیان و سیاستمداران آمریکایی که فردا اینجا تجمع بزرگی رو قرار اونها برگزار کنن برای برخورد رژیم با حمله و قتل و کشتار مردم و تنش‌هایی که در داخل و خارج کشور به وجود آورده. همچنین سازمان مجاهدین خلق هم قرار هستش که فردا در مقابل همین مکان تظاهرات اعتراضی برگزار کنه. خبر دیگه این هستش که گروهی از ایرانیان ساکن واشنگتن دی سی هم راهی هستند به این منطقه. گروه NSC ایران برگزار کننده برنامه اعتراضی مردم در واشنگتن دی سی فراخوانی رو داده و اونها راهی خواهند شد به اینجا. به نظر میرسه استقبال از پزشکیان کاملا فردا برقرار خواهد بود و دست کم 3 گروه مختلف در زمانهای مختلف هم به این اعتراضات میپیوندند. یه مسئله دیگه که به نظر من جالب آمد این بود که هیئتی که همراه پزشکیان هستش از هر نوع ارتباط پرهیز میکنه. از صبح ما هرچه تلاش کردیم برای صحبت با اونها موفق نشدیم و حتی خیلی هاشون از جلوی دوربین در میرن و حتی حاضر به گفتن هیچ پاسخ به هیچ چیزی نیستن. صبحا که ما از جلوی هتل کارمون رو شروع کردیم بعضی از افراد همراه گروه اینا هم بیرون بودن دور و بر خبرنگارا و به نوعی میتونم بگم که شناسایی میکردن که احتمالاً کدوم خبرنگارا میتونن ایرانی باشن یا نسبت به موضوع ایران حساس هستن. حالا باید ببینیم وضعیت فردا یعنی در واقع نشست در سخنرانی پزشکیان به چه نحوی پیش خواهد رفت. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از مقابل هتل محل اقامت هیئت ایرانی همینجا در منهتن نیویورک. سیامک آرام مدرس دانشگاه هریسبرگ و مدیر مجموعه همبستگی ملی برای ایران هم به ما پیوست. آقای آرام، همکارم هم اشاره کرد به تظاهراتی که مجموعه شما ترتیب داده برای فردا. از برنامه‌تون بگید. میدونم که شما الان در واشنگتن هستید، برنامه‌تون چیه؟ دارید میایید به نیویورک و چه کار می‌خواید بکنید؟ بله، فردا در واقع صبح زود با اتوبوسی از سمت ببخشید من یه لحظه تصویرتون رو قطع بکنم آقای آرام. مثل اینکه پزشکیان داره همین الان از پشت سر ما رد میشه تا بره به مجمع عمومی سازمان ملل برای شرکت در نشست آینده که در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل برگزار میشه. دارم نگاه میکنم که آیا پزشکیان رو میبینم در افق یا نه. هنوز نمیبینم. فیلمبردارم داره اشاره میکنه که ظاهرا تیمش از در ما بله مثل که از پشت سر ما همین الان رد شد. همونطور که بله الان دارم وزیر خارجه ایران رو میبینم. آقای عراقچی خب طبیعیه که به ما خیلی روی خوشی نشون نمیدن. وزیر خارجه ایران رو میبینید عباس عراقچی که داره میره وارد سازمان ملل بشه. خود نشست فردا شروع خواهد شد و ایران هم یکی از اولین کشورهایی است که در 79مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد سخنرانی خواهد کرد. بسیاری از نگاه‌ها متوجه سخنرانی فردا یه آقای پزشکیان خواهد بود. همونطور که پیشترم گفتم سیامک آرام مدیر مجموعه همبستگی ملی برای ایران قرار هستش که فردا اینجا تظاهراتی ترتیب بده. آقای آرام ببخشید حرفتون رو قطع کردم چون هیئت ایرانی داشت رد میشد. میخواستم که حتما اون تصویر رو نشون بدیم. از برنامه فرداتون بگید. بله، فردا از سمت واشنگتن دی سی برخی از ایرانیان این منطقه عازم هستند به در واقع محلی در مقابل سازمان ملل در شهر نیویورک. از اتحادیه سازمان‌های مستقل و فراجناحی برای ایران هم یافیران برخی شهرها فراخوان دادن. اونها هم دارن میان از مینیاپولیس، از فیلادلفیا، از خود نیویورک و حتی از کالیفرنیا. در واقع ایرانیانی عازم هستن به این منطقه. خیلی هم سخت از هماهنگی برای اینکه فقط مسئله ایران نیستش، مقامات کشورهای دیگه هم هستن، ملت‌های دیگه هم فراخوان‌ها و تجمعات مختلف دارن. خیلی محدودیت وجود داره با پلیس نیویورک و اساساً هماهنگی برای برگزاری تجمع، اما در نهایتاً این محقق شده و فردا رأس ساعت 1 در منطقه‌ای که مخصوص این تجمعات هست، درست فکر می‌کنم در
اون سمت خیابون مقابل شما به سمت سازمان ملل این تجمع شکل خواهد گرفت. میدونم که پارسال اینجا تظاهرات خیلی گسترده بود، همونطور سالهای پیش، به خصوص موقعی که ابراهیم رئیسی در قدرت بود. چقدر فکر میکنید که میتونید دوباره مانند سالهای دیگر، حالا که پزشکیان به قدرت آمده، هم تظاهرات گسترده شکل بدید؟ به هر حال در نظر بگیریم که آثار و تبعات سرکوب خونین و فشارها، زندانها، اعدامها در داخل ایران انعکاس خودش رو هم در خارج از کشور داره. اما من فکر می‌کنم این تجمع به ویژه فردا همزمان با سخنرانی مسعود پزشکیان در سازمان ملل یک اهمیت سیاسی داره، بیشتر در واقع لحاظ کمی و سیاسی اهمیت داره که اونها میخوان پیامی رو مخابره کنن به جهان در ملاقات‌هاشون، در دیداراشون که با اومدن پزشکیان فضا عوض شده. اما این حضور و تجمع با هر شکل و هر تعدادی که باشه در واقع این پیام زن، زندگی، آزادی و تکرار خواسته مردم ایران و اون نبض جمهوری اسلامی رو در واقع اکو میده و بازتاب میده. از این نظر من فکر میکنم حتی از سال گذشته هم که رئیسی در سازمان ملل بود این تجمع اهمیت بیشتری داره. بی‌نهایت ممنونم از شما سیامک آرام، مدرس دانشگاه هریسبرگ و مدیر مجمع همبستگی ملی برای ایران از واشنگتن دی سی. امیدوارم فردا شما رو در نیویورک هم ببینم. وزیر خارجه ایران که برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل به نیویورک سفر کرده و کمی پیشتر پشت سر ما هم رو دیدید، گفته با آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا دیدار نمی‌کنه، چرا که به گفته او مصلحت اختصاص نمی‌کنه. عباس عراقچی در یک گفتگوی ویدئویی که چند ساعت پیش در کانال تلگرامیش منتشر کرده، گفته در حال حاضر زمینه مناسبی برای این دیدارها وجود نداره و هنوز راه زیادی تا انجام مذاکرات مستقیم پیش روست. عراقچی تاکید کرده ایران آماده است در صورت تمایل طرف‌های دیگه مذاکرات هسته‌ای رو در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل آغاز کنه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان، به ما پیوسته. آقای معماریان، کار سختی به گمانم تیم آقای پزشکیان پیش رو داره، اینطور نیست؟ چون حتی اگر بتونن یک چراغ سبز ضمنی از دولت بایدن بگیرن، هیچ تضمینی نیستش که دولت بعدی هم در واشنگتن دی سی همچنان دولت دموکرات باشه. کاملا همینطور است و انتظار اینو داشتن که اتفاقی در طی 2-3 ماه آینده خواهد افتاد. انتظار بسیار دور از واقعیتی است، هیچ اتفاقی نخواهد افتاد. ولی مسئله که اینجا وجود داره این هستش که مشخص هستش که مقامات جمهوری اسلامی به این جنبندی رسیدن که در طی ماه‌های گذشته هزینه بسیار زیادی رو پرداخت کردن در حوزه سیاست خارجه و ادامه وضعیت کنونی عملاً امکان پذیر نیست. ببینید صحبت‌های آقای عراقچی در چند بخش به این مسئله اشاره میکنه که ما باید مسیرهایی رو بریم که هزینه تخاصم با آمریکا رو کاهش بدیم، یا مثلا مطرح کرد که برجام نمونه از مدیریت تخاصم بوده. بنابراین مشخص هستش که دولت آقای پزشکیان و نظام جمهوری اسلامی در کل به این جنبندی رسیدن که اگر مسیری رو که در طی ماه‌های گذشته داشتن طی می‌کردن، اگر مسیری در طی ماه‌های گذشته طی می‌کردن بخوان ادامه بدن، به یک سرنوشت بسیار شومی در واقع یک سرنوشت شومی در انتظارشون خواهد بود و این تشدید تنش‌ها میتونه که هزینه غیر قابل جبرانی براشون داشته باشه. بنابراین علیرغم همه هزینه‌ها و اتفاقاتی افتاده در جمله ترور هنیه در تهران، مسئله‌ای که مطرح میکنن این هستش که ما میخوام در سفر آقای پزشکیان در نیویورک یک جوری باب گفتگو رو باز کنیم برای یک مذاکره جدید هسته‌ای. حالا اینکه غربی‌ها کجا هستن، آمریکا کجا هستن، این مسئله آیا اساساً امکان پذیر است یا نه، این مسئله دیگه است. ولی روحیه‌شون و پیامشون این هستش که ما میخوام که گفتگو بکنیم و میخوام که سر مسئله هسته‌ای و مسائل دیگه در واقع با غربی‌ها وارد چانه‌زنی بشیم. حالا 2 سال پیش حتی موضوع جنگ خاورمیانه مطرح نبود، بعد از اکتبر خب خیلی شرایط عوض شده. چقدر فکر میکنید حتی اگر آمریکا حاضر به یک مذاکرات جدیدی باشه، چه در دولت دموکرات چه در دولت جمهوری خواه، موضوع خاورمیانه، موضوع اسرائیل میتونه کنار گذاشته بشه، یا فکر میکنید اون هم بخشی از مذاکرات خواهد بود؟ قطعا نمیشه کنار گذاشت این مسئله رو و همونطور که شما میدونین و در برنامه گذشته بارها بهش اشاره کردیم. ببینید به هر حال الان ما خبرایی که در خصوص ایران داریم این هستش که داره در انتخابات ایالات متحده میخواد با از طریق هک کردن اینها یک تاثیر بد بذاره. اون فشارهای فراملیتی خودش رو بر فعالان مدنی و روزنامه‌نگارا افزایش داده و مجموعه خبرایی که از ایران میاد خبرای بدی هست و یک به قول معروف بمب، یک
عنصر رادیواکتیو هست در واشنگتن دی سی. یک چیزی هستش که اگر که دولت آقای بایدن و اگر خانم هریس انتخاب بشه بخوان که به سمت ایران برن، مذاکره بکنن، امتیازاتی به جمهوری اسلامی بدن، قطعا در واشنگتن دی سی با حمله بسیار زیاد مخالفان خودشون مواجه خواهند شد و از این جهت میشه گفتش که مسیری که جمهوری اسلامی داره بسیار دشوار است، چون شما نمیتونید در همه حوزه‌های دیگه یک روابط خصمانه رو جلو ببرین و فکر کنین که مثلا ما میایم از طریق دیپلماسی فعال و صحبت کردن و قول دادن و وعده دادن و اینها بخوایم که یک تنش‌ها رو مدیریت بکنیم، مخاصمه رو مدیریت کنیم. برای امکان پذیر نیست. بنابراین جمهوری اسلامی باید که یک مجموعه امتیازاتی رو به غرب بده، به آمریکا بده که بتونه که به هر حال پای میز مذاکره بشینه. ولی آیا این پای میز مذاکره نشستن با دولت آقای بایدن امکان پذیر است؟ قطعاً جوابش این هستش که بسیار غیر محتمل هست. آیا با خانم هریس اگر که ایشون انتخاب بشن امکان پذیر است؟ به نظر میاد که خیلی چشمانداز تاریکی داشته باشه، با توجه به اینکه به هر حال مسئله حماس، مسئله فلسطین، مسئله لبنان، اینا هم مسئله عراق، گروه‌های نیابتی، اینا همه مسائلی هستش که ایران توش درگیر هست و بسیاری در ایالات متحده، در واشنگتن، در کنگره آمریکا، در نهادهای امنیتی بسیاری از مسائلی که اتفاق داره میفته در منطقه رو ریشه‌شو ایران میدونن، ایران رو به عنوان یک محرک میدونن، از جمله حوثی‌ها اینها. و از این جهت به هر حال اگه ایران بخواد که گفتگویی رو انجام بده اینجوری نخواهد دفعه بخواد فقط سر مسئله هسته‌ای بشینه صحبت کنه، یک امتیازاتی بده، امتیازاتی بگیره و بس مسائل دیگه دست نخورده باقی بمونه. روایت اصلی در واشنگتن الان این هستش که اگر با ایران مذاکره می‌کنیم باید سر همه این مسائل مذاکره بشه و ایران رو باید در منطقه مهار کرد. حالا آیا باید دید که آیا جمهوری اسلامی در جایی قرار گرفته که بخواد که یک همچین گفتگویی رو داشته باشه، همچین توافقی رو ابناش جلو ببره یا نه؟ تا الان ما چیزی از آقای معماریان یه جورایی در موقعیت ضعف، اینطور نیست؟ یعنی بعد از حتی ترور رهنیه دیدیم دیگه واکنشی نشون ندادن، فشار الان داره بیشتر میشه براشون. مهمترین گروه نیابتیشون در لبنان حزب الله الان زیر شدیدترین حملات بی سابقه اسرائیل قرار گرفته. چقدر فکر می‌کنید این موقعیت تضعیف شده تهران ممکنه مجال یک فرصت چانه‌زنی دوباره برای غربی‌ها فراهم کنه؟ کاملا درست هست. یعنی در طی سالهای گذشته ما جمهوری اسلامی رو انقدر زبون و ناتوان ندیدیم در عرصه سیاست خارجی که حتی این با بیان در خاک کشور ترور بکنن و اقدامات دیگه رو انجام بدن علیه فرماندهان نظامی، مجموعه در سوریه مثلا یکی از فرماندهان نظامی ایرانی سپاه رو بکشن و اتفاقات دیگه رو رقم بزنن و در مجموعه اینها همش حواسشون باشه که دامنه تنش افزایش پیدا نکنه. یعنی مشخص شده که الان که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان، آقای عراقچی به مسئله اشاره کرد که به هیچ عنوان نمیخواد که وارد درگیری با اسرائیل بشه، چون میدونه که وارد درگیری شدن با اسرائیل وارد درگیری شدن با آمریکا هستش و توانش رو نداره، نه اقتصادش، نه سیاستش، نه قدرت نظامیش و نه افکار عمومیش حمایت میکنه و در چنین وضعیت بسیار شکننده‌ای ممکن هستش که به جمهوری اسلامی بخواد که به هر حال یک مسیری رو باز بکنه. حداقل ما تا الان ندیدیم که ایران برنامه‌ای داشته باشه در این خصوص و بخواد که در واقع برای حل مسئله اقدام عاجلی بکنه، چون در طی سال‌های گذشته هم دیدیم که جمهوری اسلامی معمولا وارد مذاکرات میشه برای اینکه این مذاکرات رو انقدر طولانی بکنه و یکی در زمانی که طولانی میشه بتونه کار دیگه‌اش هم جلو ببره و در عین حال اتفاق خاصی نمیافته. ولی این چیزی هستش که غربی‌ها باش آشنا هستن، آمریکا باش آشنا هست، قطعاً به جمهوری اسلامی اجازه نخواهند داد که وارد یک پروسه زمانبر و فرسایشی مذاکره بشه که در آخر هم به هر حال اون خواستایی که دارن محقق نشه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 ویژه امشب بودید. در طول هفته ما اینجا برنامه ویژه از مقر سازمان ملل متحد خواهیم داشت. فردا رئیس جمهوری ایران یکی از سخنرانان خواهد بود. پوشش ویژه ما رو فردا هم از دست ندید. اما فعلا در اینجا میرسیم به پایان پوشش ویژه‌مون از مقر سازمان ملل متحد در برنامه 24.